موتر مود سال؟ بیشک از کجا؟ صبر برات میگم. وقتی که سیم کارت خود را به نام خودم رایستر کردم این قرقشی برام برآمد. آرام با جوایز بیشتر دیگه هم است. فقط موتر کرولا نیست، موبایل‌های هوشمند همراه اینترنت و دقایق رایگان اتصالات و همچنان موتورسیکل هم شامل قرقشی است. سیم کارت ما به نامم راجستر کو. سیم کارت به نامتان ثبت شد. بله، همین امروز سیم کارت اتصالاتتان را به نام خود راجستر کنید و از طریق قرعه‌کشی برنده یک اراده موتور کرولا، موبایل هوشمند، اینترنت رایگان و موتورسیکل شوید. به یاد داشته باشید که در هنگام دوباره راجستر نمودن سیم کارتتان نظر به قوانین اداره تنظیم خدمات مخابراتی افغانستان یا اترا، اصل تذکره الکترونیکی و یا اصل تذکره کاغذی و پاسپورت الکترونیکی تان را با خود داشته باشید. اگر تنها تذکره کاغذی دارید، حضور یک ضامن که تذکره الکترونیکی داشته باشد با شما الزامی است. سیم کارتتان را به نام خود ثبت نمایید تا از مسدود شدن آن جلوگیری گردد. با اتصالات آینده از شماست.